سلام، کیسی که امروز صحبت میکنیم در موردش درمان ریشه یک دندون کلسیفاید مولر اول فک پایین بیمار با شکایت درد خود به خودی در سمت چپ فک پایینش مراجعه میکنه. سورس های احتمالی درد رو اگر بخوایم بررسی بکنیم میبینیم 2 تا پین پاراپالپال توی دندون 7 داریم، 2 تا اکسپوژر مربوط به نواحی ترمیم و بیلداپ دندون 6 داریم و همینطور یه رودکانالی تو دندون 5 که در CBCT این بیمار ما متوجه شدیم این دندون دارای 2 کانال بوده که یکیش در لینگوال میس شده، همینطور یک زایه پریاپیکال در دندون 6. تست ها ما رو به اینجا میرسونن که درد مربوط به 6 ولی سورس های احتمالی دیگه‌ای مثل درد در ناحیه اینتردنتال دندون ها و همینطور درد مرتبط با احتمال شکستگی کاسبی روی دندون 7 که رایج‌ترین دندون دارای شکستگی کاسبی است رو هم نباید نادیده بگیریم. و اگر دندون 6 رو بخوایم درمان بکنیم مشکلات درمان این دندون رو باید در نظر بگیریم. کانال های باریک و یک کرو در ناحیه پیکال روی ریشه دیستال و همینطور چیزی که احتمالاً کمکمون میکنه یک اکسپوژر پالپی، شاخک پالپی مزیوباکال که زیر اون ترمیم کامپوزیت وجود داره. یعنی اگر ما این درمان برامون درمان مشکلیه به راحتی با حذف کردن اون ترمیم به اکسپوژرمون میرسیم. چیز دیگه ای که به نظر میاد وجود یک پالپستون. این پالپستون میتونه توی اکسس زدن ما رو دچار مشکل بکنه. حتما باید به وجودش دقت بکنیم و موقع اکسس زدنمون هم دقت بکنیم که چطور منیجش بکنیم. خب نقطه شروع آغاز اکسس من یه اینیشیال اوتلاین فرم نرماله، کاسپ تیپ مزیوباکال، شیار مرکزی و همینطور فوسای مرکزی در محل تداخلش با باکال گروهمون. ببینیم بعد از اینکه همین رو عمیق می‌کنیم از یک ناحیه در مزیوباکال یه اکسپوژر اتفاق میفته. حالا من میخوام اون اکسپوژرم رو گسترش بدم. به جهت فرز دقت میکنم که به موازات دیواره مزیالی دندونم باشه و شروع میکنم همون اکسپوژر رو بزرگ کردن. ببینیم اینجا رو کف پالچمبر پالپستون هست، دیواره ها دیده میشن و هنوز گسترش اکسس من نیاز به ادامه داره، باید بیشتر بشه. نوک سند سرکج من اونجا گیر میکنه و من این رو باید با یک فرز خیلی ظریف یا احیانا با تیپ اولتراسونیک گسترشش بدم. تیپی که من پیشنهاد میکنم تیپ E8D هست، یعنی دایموند کوتده و کمک میکنه که من خیلی راحت بتونم باهاش دنتین بردارم از نقاط ظریف و این تیپ چون مجرای آب نداره و همینطور برای دیده بهتر من بدون آب استفاده میکنم، ولی باید یادم باشه هر چند ثانیه که باهاش کار میکنم شستشو بدم ناحیه رو و دما رو پایین بیارم، هم دمای تیپم رو و هم دمای دندون رو که از نکروز شدن پریودونشیوم پیشگیری بکنیم. خیلی ظریف میتونیم باهاش، ببینید الان دارم با آب کار میکنم در بازه های زمانی مختلف با آب و بدون خنک کننده آبی استفاده میکنم و شروع میکنم اون جاهایی که باقی مانده های سقف هستن رو با این تیپ اولتراسونیک هم حذف میکنم. کمک میکنه بهم که خیلی راحت بتونم گسترش بدم با ظرافت اکسس رو. همینطور که گسترشش میدم به نظرم میاد که چیزهای جدیدتری دارم میبینم. ببینید من الان هنوز روی مزیو لینگوال نیاز به گسترش بیشتر دارم. گسترشم رو انجام میدم و با همین فرمون ادامه میدم تا یک اکسس به نسبت بهتری داشته باشم. حالا که نگاه میکنم میبینم من در ناحیه بین 2 تا کانال مزیالی من یه چیزی دارم، مزیوباکالم
اوریفیسم رو میبینم، مزیولینگوالم اوریفیسم رو میبینم و یه چیزی هم توی خط شیار تکاملی بین این دوتا وجود داره که به من نشون میده به صورت ناخودآگاه من یه کانال میدل مزیال رو هم اینجا پیدا کردم. حالا باید اون رو هم پرپ بکنم و توی ساکسس درمانم خیلی تاثیر داره. اگر پیداش نمی‌کردم و با یک اکسس ناقص کارم رو انجام میدادم، بعداً محکوم به فیل شدن درمان بود. با فایل دستی میتونم چک بکنم جهت ورود فایلم رو. اول توی کانال‌های دیستال که میبینم 2 تا مسیر کاملا متفاوت رو میره که دیدیم یک مسیر نکروز بود و یک مسیر وایتار. اوریفیس مزیوباکالم، اوریفیس مزیولینگوال و باید امتحان کنیم ببینیم که آیا توی میدل مزیال هم من میتونم فایل بذارم یا که نه. محلش کاملا مشخص شده الان دیگه. با یک فایل دستی ظریف اینجا از یک کی فایل 15 21 میلیمتری استفاده میکنم و میبینیم که تونستیم توی هر 3 تا کانال مزیالیمون فایل بذاریم. نشون میده که مسیر هر 3 تا کانال از هم جداست. من تقریبا به یک طول توی هر 3 تاشون تونستم که فایل بذارم. از اینجا به بعد تعیین طول کار کرد و پریپریشن این کانال ها کاملا مثل کانال های مستقل انجام میگیره. خیلی از کانال های میدل مزیال ممکنه به کانال مزیوباکال یا مزیولینگوال بپیوندن ولی لزوما هم ممکنه این اتفاق نیفته. خب مرسی از توجهتون به این کیس. امیدوارم که از این ویدیو لذت بردی باشید. تا به زودی، خدا نگهدار.